به نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو. قدم دوم. قدم دوم. سالی که گذشت. تاریخ تکرار می شود. چرایی ترک کردن اولین رژیم غذاییتان بدون شک روی چرایی ترک کردن رژیم های بعدیتان هم اثر دارد، یا ناموفق بودن در ارتباط متقابل با همسرتان در ازدواج اول روی ازدواج بعدی هم اثر خواهد داشت. ولی مسئله مهم این است که چگونه از اتفاق افتادن دوباره یک مشکل جلوگیری کنید. بله، درست حدس زدید. با درس گرفتن از موفقیت‌ها و شکست‌هایی که در گذشته اتفاق افتاده است. کسانی که از گذشتهشان درس نمیگیرند محکوم به تکرارش خواهند شد. جورج سانتیانا. چرا اغلب هدف گذاری ها بی نتیجه است؟ حالا میخواهم 5 دلیل اصلی را که چرا آدم ها موفق نمی شوند به اهدافشان برسند با شما در میان بگذارم، که شامل این موارد است. 1. لیست آرزوها. همانطور که قبلا هم گفتم، شما نمی توانید فقط یک لیست از کارها و اهدافی را که دنبالش هستید در ابتدای سال بنویسید و روی در یخچال بچسبانید و انتظار داشته باشید بدون هیچ کاری تا آخر سال همه‌شان به بار نشسته باشند. 2. روشنی از دلتیرگی. اهدافتان باید تمیزی و وضوح یک کریستال را داشته باشد. باید دستورالعمل دقیق و جامعی را برای مغزتان صادر کند تا از طریق آن بتوانید ببینید و ترسیم کند آن چیزی را که در دنیای بیرون به عنوان هدفتان در نظر گرفته می شود. دقیقاً مثل ترکیب قفل و کلید، شماره و تلفن یا رمز کارت بانکیتان. اگر دستورالعمل لازم را نداشته باشید، آنها بدون استفاده خواهند بود. 3. حرف. اعلام هدفهایتان فقط شروع کار است. تازه بعد از آن است که در واقع کار اصلی شروع می شود و شما باید نقشه آن چیزی را تصور کنید که برای رسیدن به هدفتان از مسیری امن در ذهن می پرورانید. 4. مشکل داریم. کمک لطفاً. باید سیستم دستور و کنترل خودتان را در اختیار داشته باشید تا بتوانید در مسیر ناشناخته‌ای که دارید همچنان حرکت کنید. 5. کمبود نیروی کمکی. و در آخرین مورد فراموش نکنید حمایت و راهنمایی اشخاص و نیروهای خبره در این راه یکی از اصلی ترین منابعی خواهد بود که احتیاج خواهید داشت. مهمترین نکته قبل از اینکه چشم بسته به سمت سال آینده شروع به حرکت کنیم این است که نگاهی به آنچه که از سر گذرانده ایم هم داشته باشیم و بعد از بررسیش کوله باری جمع کنید و عملکردتان را ارزیابی کنید. در این بخش یادتان می دهیم که چگونه می توانید موفقیت‌ها و شکست‌هایی را که در گذشته برایتان اتفاق افتاده است بررسی کنید. این پروسه‌ای که می خواهم برایتان بگویم بر اساس آموخته‌های خودم از زندگی است که اسمش را گذاشتم برنامه‌ریزی، انجام، بازبینی و ارتقا. موفقیت‌های شما در چه زمانی بوده است و کی بی تفاوت بوده اید؟ چه چیزهایی در زندگیتان جواب دادند و چه چیزهایی نه؟ کدام یکیشان تصمیم‌های درست و کدامشان اشتباه بودند؟ این خیلی مهم است که درس‌های زندگی را سریع یاد بگیریم، چون در غیر این صورت محکومیم به تکرار کردنشان. در واقع هر چقدر که ضربه‌ای وارد شده سنگین تر باشد، باید هزینه بیشتری هم برای رفع و رجوع کردنش بدهیم. پس بهتر است هر درس زندگی را همان بار اول یاد بگیرید. روند، برنامه‌ریزی، انجام، بازبینی و ارتقا کمکتان خواهد کرد درس‌های زندگی را هر چه سریعتر یاد بگیرید و پیشرفت‌های لازم را بدون اتلاف وقت
به دست آورید و از این موضوع مطمئن شوید. این روند خیلی ساده است. در قدم اول باید نقشه ها و اهدافتان را برنامه ریزی کنید. بعد شروع کنید به انجامش و قدم بعدی را رو به جلو بردارید. در قدم سوم عملکردتان را بازبینی کنید. در این بخش باید مقدار دستاوردهایتان را اندازه‌گیری کنید و پیروزی‌ها و شکست‌هایتان را بشمارید. در قدم آخر هم برای اصلاحات لازم را اعمال کنید تا ارتقا یابند. تعریف دیوانگی: انجام دادن کاری مشابه به دفعات و انتظار نتیجه‌ای متفاوت داشتن از آن است. آلبرت انیشتین. یک راهنمای مهم: من وقتی عملکرد سالانه ام را بررسی می کنم، تقویم سال گذشته را که شامل عکس‌ها، فایل‌های کاری و آنلاین می شود نگه می دارم، چون باعث می شود خاطرات مربوط به تمام وقایع و کارها بهتر به خاطر آورم و بازبینی کنم. خب ما باید یک سال کامل را بازبینی کنیم. پس شروع کنید به فکر کردن. 10 تا از بهترین اتفاقات که برای شما و خانواده‌تان در سال گذشته اتفاق افتاده کدام هاست؟ به احتمال خیلی زیاد جوابهایتان می شود خرید ماشین، بچه دار شدن، ارتقاء شغلی یا راه انداختن کار و کاسبی خودتان. هیچ جواب درست و غلطی وجود ندارد. فقط صادقانه جواب دهید تا نمره تان را به دست آورید. بدون شک تمام آنها ناگهان به ذهنتان نخواهند آمد و باید فکر کنید، ولی به فکر کردن ادامه دهید و تا 10 تا از بهترین را انتخاب کنید. همانطور که در حال انبارگردانی ذهنتان هستید، به موفقیت‌هایی فکر کنید که به دست آوردید، درس‌هایی که از زندگی و انسان‌ها گرفته‌اید یا هوشمندانه ترین تصمیماتی که در سال گذشته اتخاذ کرده‌اید. اگر از این مرحله ساده بگذرید، شاید متوجه وقتی که صرف بعضی از کارها کرده اید نشوید یا حتی حواستان به منابع و انرژی که از شما گرفته شده است نباشید و ناگهان در زندگیتان با انبوهی از مشکلات روبرو شوید. وقت عمل: بروید صفحه 75 کتاب و فرم مربوط به سالی که گذشت را با توجه به آموخته‌هایی از روش برنامه ریزی، انجام، بازبینی و ارتقا پر کنید. قدم سوم: پایه‌های موفقیت. شکرگزار آنچه دارید باشید، چون هر چیز حدی دارد. اگر روی چیزهایی که ندارید تمرکز کنید، هیچ وقت احساس کفایت نخواهید کرد. اپرا وینفری. من اینجا هستم تا به شما بگویم فقط یک فکر میتواند زندگیتان را عوض کند. این یک فکر میتواند یکی از این افکار باشد: ثروتمند شدن، تقویت قوای جسمانی و دور نگه داشتن مریضی ها، آزاد کردن برترین نیروی نهانیتان، شکل دادن و تقویت کردن روابط عمیق احساسی، الهام بخشیدن به همراه یک خوشحالی عمیق و حرکت به سمت سعادت. از بین تمام افکاری که تجربه کرده اید و رویشان کنترل داشته اید، فقط یکی از آنهاست که می تواند در زندگی روزمره تان تغییر عظیمی دهد و آن حس شکرگزاری است. فکر کردن به آنچه دارید یک قدم خیلی مهم است برای خلق اهدافتان در جهت رسیدن به چیزی که در ذهنتان تصور می کنید. فرمول روند ساختن: ما از زندگی چیزی را که به دست می آوریم که خودمان می سازیم ساده است. درست؟ همه ما در وجودمان خلاقیت داریم. همه ما مثل هم قدم به این دنیا می گذاریم، برهنه، آسیب پذیر و ناخواسته. چیزی که از زندگی ما به دست می آید همان قدم هایی است که برای ساختن خودمان برمی داریم. ورودی: به سمت افکار، انتظارات، خلق کردن به سمت زندگی و ثمره زندگی.
حال سؤال اصلی این است که چه عواملی روند خلقت ما را تعیین می کند؟ جواب این سؤال یک کلمه است: انتظارات ما. شاید شنیده باشید که انتظارات ما فطرت ما را نشان می دهند. پس می شود نتیجه گرفت که انتظارات ما آن چیزی است که در زندگیمان خلق می کنیم. خب حالا انتظارات ما چیست؟ چرا انتظارات یک شخص از زندگی با یک شخص دیگر فرق دارد؟ در واقع این افکار ما انسان هاست که انتظاراتمان را هدایت می کند. با فکر کردن به هر چیزی به انتظار تبدیلش می کنیم و اینطوری است که اتفاقات رخ می دهند. خوب یا بد، این افکار تأثیر خیلی زیادی روی زندگی ما دارند و به همین خاطر است که امروز خیلی از کتاب‌های موفقیت و رشد اخلاقی روی کنترل افکار انسان‌ها متمرکز هستند. جلوگیری از اشتباه مهلک. طی روند سیستم هدف گذاری می توانید خیلی ساده این سیستم را علیه خودتان کنید و با یک اشتباه همه چیز را تغییر دهید. در واقع در حینی که مشغول طراحی زندگی ایدئالتان هستید، دارید آن زندگی را هم که نمی‌خواهید داشته باشید تثبیت می‌کنید. شما روی چیزهایی تمرکز می‌کنید که ندارید یا روی موفقیت‌هایی که کسب نکرده اید و کمبودهای شخصیتی که در حال برطرف کردنشان هستید. در همین موقع است که شما تصویری از آیندهتان و آنچه را که می‌خواهید به دست آورید و به آن تبدیل شوید در ذهنتان تصور می‌کنید. بنابراین خیلی مهم است که اول از همه مهر تأییدی بزنید روی موفقیت‌ها و پیشرفت‌هایی که به دست آوردید. علتش این است که می‌خواهید این پروسه روند خلقت نقص درونیتان را بر اساس این پیشرفت‌ها برطرف کند. یک طرز فکر غنی از جایی سرچشمه می‌گیرد که انسان به آن چیزی که هست و چیزی که دارد افتخار کند. شکرگزاری نگاهی است که همه چیز را تغییر می‌دهد. ما نمی‌توانیم ذاتمان را عوض کنیم. همیشه در اعماق ذهنمان فکرها و شک‌های منفی در حال پرسه زدن هستند و باید آنها را به سمت پیشرفت‌هایمان سوق دهیم. این جابجایی ساده می‌تواند زندگیتان را عوض کند و این کل کاری است که از دستتان برمی‌آید. یک نگرش آمیخته با حق شناسی همیشه می تواند ذهنتان را روی انرژی های مثبت تنظیم کند. در این صورت تجربه هایی سرشار از عشق، لذت و شادابی می چشید و اثراتش را در زندگیتان خواهید دید. حس مداوم شکرگزاری، سلامتی. تحقیقات نشان داده تمرین حق شناسی باعث می شود سطح برخوردهای احساسی و در ضمن عملکرد بیرونی انسانها نسبت به جامعه اطرافشان بیشتر شود. این رویکرد میزان استرس، نگرانی، ترس، اضطراب و شرایطی مشابه با این احساسات که سلامتیتان را به خطر می اندازد کم می کند. یعنی مواردی را کم می کند مثل فشار خون بالا، افسردگی، بیماری‌های قلبی و ضعف سیستم ایمنی بدن. پس حق شناسی می تواند از آسیب‌های زیادی در امانمان دارد و طول عمرمان را بیشتر کند. روابط. یکی از مراجعه کنندگان من درباره این مسئله گفت که من عاشق تأثیر موفقیت روی جنبه‌های شخصیم هستم. گفت روابط عاشقانه با همسرم حدود 80% از حس کلی نیازم رو برآورده میکنه، ولی اغلب مردم روی 20% که از دست میدهند تمرکز میکنند. بنابراین خیلی هایشان به طور کامل احساس ناراحتی و کمبود را در خودشان تجربه میکنند و در صورت بروز اختلافات حاد هم شاید به همان مقدار یا کمتر از متداول نیازشان را برطرف کنند، ولی به خاطر تفاوت‌ها و به وجود آمدن انتظارهای جدید رابطه شکل‌گیری به خود می‌گیرد.
کلید موفقیت شما تمرکز روی همان 80% است که باعث می شود حس خارق‌العاده و زیبای عشق در وجودتان ایجاد شود و رابطه دوست داشتنیتان را می سازد. دید مثبتتان نسبت به این قضیه کل رفتارتان را عوض خواهد کرد و مقدار حمایت و برخوردتان با همسرتان را تغییر می دهد و این باعث می شود که همسرتان هم با شما مهربانتر و دلسوزانه تر برخورد کند. حق شناسی می تواند رابطه عمیق احساسی برایتان به وجود آورد. ثروت. وقتی نیمه پر لیوان را می بینید و نیمه خالی لیوان زندگی را رها کنید، متوجه می شوید چه دریای عظیمی در اطرافتان شناور است. وقتی ذهنتان را روی فراوانی های اطرافتان متمرکز کنید، شروع می کنید به خلق ایده های جدید و بعد می بینید که چه حجمی از موفقیت ها به وجود خواهد آمد. چشمانداز مثبتتان می تواند طرز راه رفتن و صحبت کردنتان با بقیه را عوض کند. اینجوری نفوذ و تعبیرتان به مرور بیشتر می شود و اینطوری است که حق شناسی می تواند ثروتمندتان کند. تا اینجا اگه منو لایک نکردی، برای انرژی که به من بدی منو لایک کن. اگه کانال رو با دوستانت نداری به اشتراک بذار و این رو هم بدون که این کانال قابلیت زیرنویسی به تمام زبانها رو داره. شکرگزاری یک انتخاب است. شکرگزاری در صورتی میتواند یک رفتار مثبت شود که همراه نظم و انضباط باشد. با تمرین مداوم، شکرگزاری میتواند برای شخص احساس مفید بودن، رفاه و حتی حداکثر میزان آرامش و خوشحالی را به وجود آورد. برای اینکه بتوانید به داشته‌هایتان اضافه کنید، اول باید نسبت به آنچه در اختیار دارید اطلاع پیدا کنید و قدردانش باشید. اگر از سمت کمبودها و نداشته‌هایتان به این معضل نگاه کنید، در واقع دائم در حال مقایسه هستید و این از عملکرد مفیدتان کم می‌کند. برای دور زدن این مشکل اول باید حداکثر تمرکزتان را روی داشته‌هایتان بگذارید. این طرز فکر باعث می شود بیش از چیزی که فکر می کنید جذب زندگیتان شوید. در واقع این کار باعث می شود زندگی بیرونیتان تغییر کند و نمایی از تغییرات درونیتان را در آن ببینید که به مرور بیشتر می شود. در روند تقویت خودشناسی هیچ وقت نباید فراموش کنیم که بزرگترین قدردانی نه محدود کردن خود به کلمات که زندگی کردن در حس قدردانی است. جان کندی. من کاملا با قدرت سپاسگزاری و حق شناسی آشنا هستم. بنابراین برای اینکه بتوانم خلاقیتم را در این زمینه متمرکز کنم، اول شروع کردم به نوشتن اهداف سالانه‌ام و در اولین قدم هم شکرگزاریم را نسبت به کل چیزی که از آن خوشحالم ابراز کردم. بعضی وقتها باید روی اهدافی که در پیش داریم تمرکز کنیم، نه روی چیزی که قبلا از آن گذشته ایم. تمامی نعمت‌هایی را که در زندگی خود می‌بینید بررسی کنید و نقاط برجسته زندگیتان مثل ثروت، وفور و موفقیت را برای خودتان به اثبات برسانید. با تمرکز روی این موضوع می‌فهمید خیلی ساده تر می‌توانید ذهنتان را نسبت به چیزی متمرکز کنید که می‌توانید به دست آورید، آن هم در مقایسه با فقدان‌ها و شکست‌هایی که با آنها روبرو شده اید. با این نگاه مثبت نسبت به گذشته خیلی راحت می‌توانید به سمت آینده بچرخید و قدم بردارید و کل نعمت‌هایی را که سر راهتان قرار دارد با آغوش باز در بر بگیرید. یادتان باشد همیشه با هر نگرشی با زندگیتان پایبند باشید، بخشی از مغز و فکرتان را
بستر مناسبی برای پرورش و رشد نبوغ درونی خلاقتان قرار دهید و آن وقت جادویی را که به وجود می آید ببینید. هیچ چیزی نمی تواند یک مرد با رویکرد روحی مناسب را از رسیدن به هدفش منصرف کند و در مقابل هیچ کس نمی تواند به مردی که نگرش روحی اشتباهی دارد کمک کند. توماس جفرسون. وقت عمل. بروید به صفحه 79 کتاب. در فرم مربوط به شکرگزاری کمکتان خواهم کرد که نعمت‌هایی را که الان در اختیار دارید شناسایی کنید. این نکته خیلی مهم است که بدانید این یک تمرین برای وقایع یک ساله نیست. تشخیص مناسب نسبت به نعمت‌های بخشیده شده بعضی وقتها رخ می‌دهد و ترکیب کردن آن با زندگی و فعالیت‌های روزمره بسیار مهم است. مثل اهمیت نفس کشیدن است یا حتی شستن دندانهایتان که باید به صورت خودکار و روزانه انجام شود. این را هم بگم که این فرم صفحه 79 رو در قسمت کامنت ها به صورت لینک براتون گذاشتم. از اونجا میتونید کپی برداری کنید و اون شکرگزاری رو بخونید. قدم 4 رو در قسمت بعد که برگه تعادل شماست برای شما خواهم خواند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.